لنا والعرب لنا والهند لنا والکل لنا. چین برای ماست، کشورهای عربی مال ما هستند، حتی هند مال ماست و همه جاهایی که مسلمان ها هستند یک کشور واحد هستیم. میگه اضحى الاسلام لنا دینا و جمیع الکون لنا وطنا، توحید الله لنا نورا اعددنا الروح له سکنا. و آخر شعر هست که میگه یا ارض النور من الحرمین و یا میلاد شریعتنا، روض الاسلام و دوحته فی ظلک رواها دمونا. میگه ای زمین مقدس، بر قداست تو همین بس که اگر ما همه در کنار هم باشیم و اتفاقی برای یک گوشه از این جهان اسلام بیفته، روا هست که ما خون خودمون رو هم نثار کنیم و اقتدار اسلام، عزت اسلام رو نگه داریم.